درود فراوان بر همه شما دوستان و عزیزان. با همدیگه دنبال میکنیم جلسه 5 آموزش هنر زیبای پرته‌دوزی رو. خب دوستان عزیزم، روزهای گذشته با همدیگه کار رو دنبال کردیم، مراحل رو تکمیل کردیم تا به اینجا رسیدیم. گلبرگ های کوچیک رو به صورت ساتندوزی زدیم و این یک مدل پر کردن گلبرگ هستش که گفتم به صورت پتک یک سوزنه که این گره ها به موازات هم قرار می گیرن و حالت یک رگبرگ رو ایجاد می کنن. خب این برگ ها رو ما ساتندوزی ساده پر کردیم. حالا میایم در این قسمت میخوایم یه مدل دیگه برگ پر کردن رو با هم دیگه دنبال کنیم. من یکیشو پر کردم، حالا دومی سوزن که از رأس کار خارج میشه میاد یکم پایین تر به صورت خط مستقیم سوزن فرو داده میشه داخل کار و یک بار از سمت چپ و یک بار از سمت راست ما در کنار این خط صاف سوزن رو خارج میکنیم به این صورت. خب یک بار از سمت چپ، یک بار از سمت راست، میاد در رأس کار، میاد پایین در کنار خط قبلی فرو میره و دوباره سوزن از سمت دیگه کار از گوشه ساق دوزی خارج میشه. دوباره از اینجا به مرکز به سمت چپ، دوباره از سمت چپ به مرکز و دوباره به سمت راست و به همین ترتیب به صورت پلکانی آروم آروم سوزن ما پایین میاد، دوخت‌ها کنار هم قرار میگیره و این فضا رو به این صورت زیبا پر میکنه. دقت کنید دوستان به این صورت. حالا در پایین کار پر کردن این فضا رو ادامه میدیم تا برگمون کامل بشه. پس از سمت چپ به مرکز و از سمت راست به مرکز و این باعث میشه یه برگ طبیعی و زیبا به ما بده، چون وسطش یه حالت رنگ برگ یا خطوط خوشگلی ایجاد میشه به این صورت. خب حالا سوزن رو رد میکنیم و میریم قسمت بعدی. از رأس گلبرگ سوزنمون رو خارج میکنیم و ادامه کار رو انجام میدیم. از بالا به پایین به یه خط مساوی، بعد یک بار به سمت راست از کناره دوخت ساق دوزیمون برمیگردیم به مرکز و یک بار به سمت چپ و دوباره به مرکز برمیگردیم. خب نخ منم کوتاه شده. به این صورت کارو ادامه میدیم. خب پس دو مدل برگ داریم پر میکنیم، یکی به این شکل و یکی به شکل ساده. بریم به دوخت بعدی. خب دوستان عزیز، ما با همدیگه برگ ها رو پر کردیم. پس به سبک به اصطلاح به این میگن تیغ ماهی که یک برگ خیلی زیبایی به ما میده توی این دوخت. برای پر کردن داخل گل ها سبک های مختلفی هستش برای کار که فعلا ساده ترین نوعش رو با هم دیگه کار میکنیم. در این قسمت ما پتک یک سوزنه رو کار کردیم که به صورت عمودی بود و گره ها وسط کار در کنار هم به موازات هم به سمت بالا پیش رفت و یک رگبرگ زیبا رو به ما داد. در این قسمت میخوام به صورت عمودی این کار رو دنبال کنیم. پس پتک های یک سوزنه
به صورت افقی و به صورت عمودی. دیگه با پت فکر نکنم کسی مشکل داشته باشه و دیگه به نوعی ساده ترین و کاربردی ترین نوع دوخت ما هستش. سوزن رو از کناره ساق دوزی وارد و به قسمت مرکز میاریم و دوختمون رو میزنیم و بستمون رو در وسط تکرار میکنیم. به این صورت یه همچین دوختی به ما میده که خیلی زیبا میشه. خب پس از بالا به سمت پایین از وسط خارج میشه. این گره رو میتونید در پایین کار، در وسط و یا در بالای کار و یا حتی به صورت نامنظم ادامه بدین. این بستگی به سلیقه خودتون داره که به چه صورت بخواین نقش اون گل رو ایجاد کنید. در کنار هم هوک زده میشه و به جلو میریم. کار رو ادامه میدیم به این ترتیب تا کل گل برگمون پر بشه. پس دیگه این رو میدونیم که برای دوختمون حتما از کنار ساق دوزی به کنار ساق دوزی منتهی میشه دوختمون. برای رنگ‌آمیزی خیلی از بچه‌ها سوال کردن که رنگ‌آمیزی به چه صورت باشه. بچه‌ها باید هر کدوم از شماها خالق یک زیبایی و خاص خودتون باشید. از رنگ‌هایی که دوست دارین استفاده کنید و الگو نگیرید. سعی کنید که خودتون یک ترکیبی رو ایجاد کنید. میتونید از پرنده ها، گل هایی که تو طبیعت هستن، از چیزهای مختلفی که خداوند به زیبایی خلق کرده الگو بگیرید، ولی از همدیگه نه. سعی کنید که اون ایده و فکر خودتون رو اجرا کنید توی رنگ‌آمیزی. اینجوری میشه گفت خودتون خالق اون اثر و هنر زیبا خواهید بود. به این ترتیب کل گلبرگ رو پر میکنیم. خب دوستان عزیزم، به این ترتیب کل گلبرگ هامون رو پر میکنیم. شما میتونید برای زیباتر شدن کار و یا بر اساس سلیقه خودتون در صورتی که گلبرگ ها زوج بودن حتی یکی در میون شما این گلبرگ ها رو با دو رنگ متفاوت پر کنید و نقش زیباتری ایجاد کنید. خب اینجا تمام شد کارمون. حالا میریم برای مرکز کار.
خب مرکز کارمون رو به صورت ساتندوزی که حالت برجسته بهمون بده با رنگ زرد پر میکنیم، به این صورت که یک کوک از این سمت به سمت دیگه زده میشه و فضای این قسمت رو پر میکنیم. میتونیم یکی دو بار کوک بیشتری بزنیم تا این نقش برجسته تر ایجاد بشه. به این ترتیب. خب حالا برای که کارمون زیباتر بشه میتونیم با همین رنگ یک رگ برگ های حالا یا دوتایی یا یه تکی روی گل برگ هامون ایجاد کنیم. خب اینم به صورت یک کوک ساده. حالا من دوتایی میزنم، میتونید تکی بزنید. اگر گل برگتون بزرگتر بود بیشتر، دیگه این بر اساس سلیقه خودتون میتونید این کار رو انجام بدید. به این صورت روی گل برگ هامون خط میندازیم. و به این ترتیب میتونیم یک گل زیبا داشته باشیم. خب این قسمت ها هم که با یک رنگ تیره تر پر میکنیم و به صورت ساتندوزی دور برگ رو، این رو هم به صورت پتک یک سوزنه و یا ساتندوزی میتونیم پر کنیم و این هم باز به همین ضرب این مرکز گل رو پر میکنیم و میریم برسیم به دوخت اصلی زمینه. خب دوستان عزیزم، ما برای پر کردن زمینه گفتیم که از این سه رنگ میتونیم استفاده کنیم، یا سرمه‌ای یا جگری یا رنگ سبز و من اینجا از رنگ همون جگری یا قرمز کمی روشن البته این رنگ هستش استفاده میکنم و الان دیگه ما کل کارمون رو ساقه‌دوزی کردیم، توشو پر کردیم و دوردوزی کار رو انجام دادیم و کل زمینه باقی مونده رو به صورت پتک یک سوزنه، دو سوزنه، سه سوزنه بستگی به اون فضایی که قرار گرفته داره شروع به پر کردن میکنیم و زمینه رو تکمیل میکنیم. در بعضی از کارها توی پیجای مختلف میتونیم ببینیم که اصلا این سطح رو پر نمی کنن، ولی خب من برای که دیگه این دوخت رو کامل کنیم پر کردن زمینه رو به سبک ساده که همون پتک هستش انجام میدم که این به نوعی کامل تر بشه. ببینید یک قسمت شروع به کار میکنیم و پتک رو میزنیم و روش بست رو میزنیم. تنها نکته مهم اینه که برای پر کردن زمینه همیشه جهت دوختتون به یک سمت باشه و بیشتر جهت دوخت به سمت رشد هستش. الان این فضا چون یه حالت بوتجقه هستش، من به صورت اوری و رو به رشد به سمت بالا سعی میکنم این کار رو پر کنم. نباید جهت دوختاتون تغییر کنه، به یک سمت یک دست و زیباتر در میاد.
پس کنار هم با پتک 1 سوزنه، 2 سوزنه، 3 سوزنه بستگی به اون فضا داره شروع به پر کردن این قسمت زمینتون میکنید. به این ترتیب ببینید الان من اینو دور گل برگ رد میکنم و بعد شروع میکنم به بست زدن روی این پتکم به این صورت. حالا شاید چون اینجا رنگش قرمزه زیاد داخل فیلم واضح نباشه، ولی دوخت که تکمیل بشه متوجه کار خواهید شد. چون رنگ دیگه ای حس کردم که بهش نمیاد، دوست داشتم که با این رنگ پر بشه. پس دیگه خودتون تشخیص میدین که پتکتون 1 سوزنه باشه و یا 2 سوزنه و یا بیشتر. همه را به یک جهت شروع به پر کردن میکنم. خب دوستان عزیزم، کار رو دوباره یه بار دیگه با هم مرور میکنیم. من این قسمت رو به صورت همین تیغ ماهی برگر رو دوختم. این قسمت رو با پتک 1 سوزنه پر کردم. این فضا رو با ساتن دوزی، این رو هم با ساتن دوزی پر کردم به این ترتیب و قسمت مرکز رو هم که گفتم با پتک 1 سوزنه به بالا بستگی به اون فضا پر کنم. فضای باقی مونده رو با هم دیگه دنبال میکنیم پر کردنش رو تا بریم به مرحله آخر انشالله که 1 دوخت دیگه روی این دوخت زمینه اضافه میشه. پس ببینید از قسمت کناره به کناره این سمت به صورت پتک 1 سوزنه، 2 سوزنه بر اساس اون فضایی که داریم باید دوختمون رو اجرا کنیم. و جهت دوختمون هم که گفتیم به یک جهت باید باشه. به این ترتیب مرکز کار رو پر میکنیم. پس گفتیم مرکز دوخته هامون رو در فضاهایی که وسط و مرکز قرار داره با 3 رنگ زرشکی، سبز و سرمه‌ای بر اساس سلیقه خودمون پر میکنیم. الان من این قسمت رو که با این رنگ دوختم، رودوزی قسمت دور بعدش رو که باید یه رودوزی دیگه انجام بشه با رنگ سبز برخلاف قسمت کناره انجام میدم تا اون چیزی که دوست داریم به دست بیاریم. خب دوستان عزیز، ما رودوزی قسمت متن رو شروع میکنیم با دوختی به اسم
شیشه خورده یا همون شکست های نامنظمی هستش که به واسطه پتک ها ما بر روی سطح کار ایجاد میکنیم. دور تا دور قسمت هایی که دوردوزی شده رو با پتک یک سوزنه پوشش میدیم و یک قابی دور اینها میندازیم و فضایی که بین اینها قرار میگیره با کناره قسمت آخر به صورت شکست های نامنظم پر میکنیم و باز همین دیواره رو با یک پتک از فضای زمینه قرمز جدا میکنیم. به این ترتیب پیش میریم. میتونیم دور تا دور رو بزنیم، دور تا دور گلها و برگ‌ها رو بزنیم، بعد شکست ها رو داخلش ایجاد کنیم و یا همزمان با هم پیش بریم. هیچ فرقی نمیکنه. به این صورت ببینید من الان این کناره رو زدم، دیوارش رو با پتک یک سوزنه دور برگ ها و گل برگ ها من میزنم. ببینید به این صورت و بعد فضای بینش رو با شکست های نامنظم پر می کنم که این شکست ها هیچ قاعده خاصی نداره. شما میتونید حتی ریز بزنید، میتونید درشت بزنید، این بر اساس سلیقه خودتون شکل میگیره. به این صورت من میام کناره یه شکست ایجاد میکنم، میرم قسمت بعد دوباره به سبک دلخواه خودم این شکست ها رو تکرار میکنم به این صورت. و الان من این قسمت کنار رو دوباره با پتک، میتونید پتکتون رو بلند بزنید و روش بست بزنید، تکرار کنید و جلو برید به این صورت. ببینید یه همچین دوختی روی فضای مرکز قرار میگیره. خب دوستان عزیز، رودوزی متن ما تمام شد. به این ترتیب که میبینید زیرش با رنگ زرشکی به صورت پتک یک سوزن دوخت زده شد و روش به صورت شکست های نامنظم با رنگ سبز دوخت بعدی زده شد و میبینید که کار ما دیگه رو به اتمام و تکمیله. فقط برای اینکه کارتون زیباتر بشه، زمانی که گندمی ساده زدید میتونید اونو تبدیلش کنید به یه گندمی که نقشدار هستش، به این ترتیب که به صورت 2 تا کوک اولیو بالای سر خط وسط شما کوک میزنید و به این ترتیب باعث میشه که یک دوخت تکمیل‌تر و زیباتری رو داشته باشیم. خب من این کوکا رو ببینید به صورت کج یک کوک معمولی زده میشه. به این ترتیب پیش میریم تا دور کارمون این گندمی ها رو به این ترتیب پر کنیم. خب به این ترتیب ببینید دور تا دور کارمون یه همچین کوکایی میخوره و باعث میشه که دیگه کارمون کامل و زیباتر بشه.
خب دوستان عزیزم، با همدیگه همراه بودیم 5 جلسه رو بر تکمیل این بوتجقه آموزشی با دوخت‌های مختلف که یک بار دیگه این دوخت‌ها رو با هم مرور میکنیم. ابتدا کل طرح رو ساقه دوزی کردیم، بعد مربع دوزی به سبک سنتی زدیم و بینش خطوطی ایجاد کردیم برای زیبایی کار. پاکلاقی دوختیم و قاب پاکلاقی به صورت سرتیز و خطوطی برای تزیین کار اضافه کردیم. زنجیره منفصل کار کردیم بین دو خط موازی و بعد قسمت کناری که از سرنگ‌های زمینه استفاده می‌شد ما با پتک یک سوزن سطح کار رو قسمت هفت‌هشتی کار رو پر کردیم با رنگ سبز و رودوزی اون رو به صورت دوخت‌های نردبانی با رنگ قرمز انجام دادیم. گندمی ساده زدیم و در نهایت برای تزیین و زیبایی کار با 2 تا دونه کوک ساده این دوخت‌ها رو ایجاد کردیم که کارمون زیباتر بشه. در قسمت مرکز و زمینه دوخت ساتن دوزی برای برگ ها رو داشتیم و قسمت های دیگه کار و دوخت برگ دوزی به صورت تیغ ماهی رو داشتیم که برگ هامون رو پر کردیم و برای گل برگ ها 2 سری دوخت زدیم به صورت پتک ساده به صورت عمودی و پتک ساده به صورت افقی و ساتن دوزی مرکز و ایجاد خطوط روی گلبرگ ها برای زیبایی کار و در نهایت زمینه رو با پتک پر کردیم با رنگ قرمز و رودوزی کار رو با رنگ سبز به صورت دوخت های شکسته تکمیل کردیم. این بود تا این قسمت که این بوتجقه رو با این دوخت ها تکمیل کردیم. انشاءالله در جلسات باقی مانده بوتجقه بعدی رو با دوخت های دیگه پر میکنیم و با هم دیگه همراه میشیم.